آنچه که مهم هست و ما قبلا خدمت شما بینندگان محترم با ادله خیلی واضح و روشن از کلام اهل بیت علیهم السلام توضیح دادیم که قول به ولایت فقیه اصلا کفر می باشد. قول به ولایت فقیه اصلا کفر می باشد و علماء شیعه و روحانیون شیعه که یا نافهمیده قائل به این حرف شده اند و گول خورده اند یا با عدم تدبر بوده، عدم تأمل بوده، یا کسی به اونها نگفته، یا عمدن فهمیده اند و این حرف را گفتند، اینها باید توبه بکنند و اینها باید به پیشگاه پروردگار عالم انابه بکنند و استغفار بکنند و برگردند به سوی خدا. کسایی که عمدن فهمیده اند و گفتند از اونها توقع توبه داشتن امر بعیدی هست. اما کسانی که ندانسته از ولایت فقیه پیروی کردند و ولایت فقیه را تبلیغ کرده اند، اینها باید به خود بیایند، به این کلمات من که این ادله را که من اینجا عرض میکنم و بیان میدارم توجه بکنند. آخر اگر من کلام باطلی میگویم، کلام اشتباهی میگویم که در کتاب و سنت نیامده، خب شما تذکر بدهید. اونجا شماره را میگذارم، میگم که خط مخالفین، شما از خط شیعیان زنگ بزنید، از خط مخالفین زنگ بزنید، به من تذکر بدهید که اینجا را که شما این مطالب را میگویید، این مطالب شما خلاف واقع است و اشتباه است. خب و اون هم که قدرتش را ندارید و حرفایی که من میگویم میدانند همگی بینندگان محترم که از روی دلیل هست و از روی حجت شرعیه هست و کلام اهل بیت اطهار علیهم السلام هست. پس این همه روحانی، این همه عالم، این همه معمم، این همه عمام پوشان سیاه و سفید که این همه مدت از ولایت فقیه دم می زدن و از ولایت فقیه می گفتن، گناه اینها خیلی عظیمه، گناه اینها بیش، جرم اینها پیش پروردگار عالم کوچک نیست و اینها باید فکر خودشان را بکنند. کلام من یا حق یا باطله. اگر باطل هست بفرمایید دلیل ابطالش کو، از اون که عاجز هستید دلیل ابطال که نمیتوانید دارید. پس کلام من حقه و شما بر یک راه منهج باطل روان بوده اید. دوستان محترم، آدم وقتی یک مسئله باطل را به مردم میگوید، به کسی میگوید در امور فروع دین، کسی میآید از شما میپرسد نماز صبح، اذان، تشهد حکمش چیست، شما اشتباه میگویید، نفهمید، دانستید، بعدا متوجه شدید که اشتباه گفتید، واجب هست که او را اگر امکان دارد او را پیدا بکنید، حکم صحیح را به او گوش زد بکنید، حکم صحیح را به او بازگو بکنید و تا عمل او اگر اشتباه واقع شد مسئولیتش بر دوش شما نباشد. این در احکام جزئیه فرعیه هست. وقتی که مطلب مهم در مقام امامت هست، یک کسی آمده مدعی مقام امام زمان علیه السلام و اختیارات امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف هست و شما این قول کفر را شما آمدید مدت زیادی ترویج کرده اید. این جرم آن پیش پروردگار عالم چه اندازه هست و خیانت شما به عوام شیعه چقدر هست، دیگر این حسابش را فقط خداوند متعال میداند. لذا بینندگان محترم من، علما این مطلب را بدانند، توبه بر تمام مردم واجب و بالاخص در این امر مهم تا که آدم زنده هست، تا که نمرده، آدم توبه بکند و جبران مافات بکند. این سعادت هست، این راه نجات هست. آدم توبه بکند و برگردد به سوی خدا، عقیده خودش را درست بکند و عقیده اون عده از مردم را که خراب کرده، اون همه مردم را که این رفته شعار داده، در اونجا در تظاهرات رفته یا منبر رفته یا مقاله نوشته، دیگر جبران نمودن اونها لازم و ضروری هست. و بینندگان محترم من، از این لازم نمی آید شما فکر بکنید کسی بگوید که این تضعیف کشور شیعی و دولت شیعی هست. این نیست بینندگان محترم. آن چیزی که موجب ضعف دولت شیعه و کشور شیعه شده همین نظام ولایت فقیه است. من بارها خدمت بینندگان عزیز گفتم که اصلا
نه تنها خود دولت شیعه و کشور ایران از نظام ولایت فقیه بزرگترین ضربه ها را خورده، خود مذهب، خود تشیع و پیشرفتی که تشیع میتوانست داشته باشد بزرگترین ضربه را که خورده از این نظام کثیف و از این جماعت منحرف خورده. لذا کسانی که دلسوز حکومت ایران هستند، کسانی که دلسوز کشور ایران هستند، اونها هم نباید فکر بکنن که الان مصلحت این است که سکوت بکنید. نه،